بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدید به سلسله درس‌های فارماکولوژی کلینیکی. بحث اول ما شما روی جنرال پرینسیپلز یا اساسات عمومی فارماکولوژی خواهد بود که شامل فارماکوکینetics و فارماکودینامیکس می شود. درس اول ما شما فارماکوکینetics. پروسه های جذب دوا، توزیع دوا، متابولیسم دوا و اطراح دوا را به نام فارماکوکینetics یاد می کنند. یا به الفاظ خلاصه گفته می توانیم که what body does with a drug. بدن همراه دوا چی می کند؟ همین پروسه را به نام فارماکوکینetics یاد می کنند. The biodisposition یا تغییر موقت بیولوژیکی یک دوا مربوط میشه به پرمیشن یا نفوذ دوا از سلولر ممبران یا غشای حجروی. طور مثال یک مولکول دوا از پلازما داخل یک حجره می شود. برای داخل شدن به حجره ضرورت است که از غشای حجروی همان حجره عبور کند. پس نفوذ و یا عبور دوا از غشای حجروی مربوط میشه به چند فاکتور. فاکتور اول سولیبیلیتی یا انحلالیت است که آیا همین مولکول دوا انحلالیت در آب دارد و یا انحلالیت در شحم. از هیستولوژی میفهمیم که غشای حجره انسان است شحم دو طبقه‌ای تشکیل شده است. پس دوایی که انحلالیت در شحم داشته باشد میتواند با آسانی از غشای حجروی عبور کند و انحلالیت در آب که داشته باشد نمیتواند که از غشای حجروی عبور کند. فاکتور دوم کانسنتریشن گرادینت یا تفاوت غلظت است که یا از غلظت زیاد به غلظت کم به شکل پاسیو دیفیوژن عبور میکند و یا از غلظت کم به غلظت زیاد با استفاده از اکتیو ترانسپورت عبور میکند. فاکتور سوم سرفیس اریا یا مساحت ناحیه می باشد. به هر اندازه که مساحت ناحیه بیشتر باشد به همان اندازه نفوذ دوا بیشتر است. طور مثال معده را در مقابل امعای رقیقه در نظر میگیریم. مساحت معده به مراتب کمتر است نسبت به مساحت امعای رقیقه. پس نفوذ و عبور دوا در معده کمتر خواهد بود نظر به امعای رقیقه. فاکتور آخری واسکولاریتی یا اوعیه است. هر ناحیه که اوعیه بیشتر داشت نفوذ دوا بیشتر است. فرض مثال عضله را در مقابل شحم در نظر میگیریم. عضله از نگاه هیستولوژی اوعیه بیشتر دارد نظر به شحم. پس نفوذ دوا در عضله به مراتب بیشتر خواهد بود نظر به شحم. یک بحث کلینیکی را آوردیم اینجا که در مریضانی که در شاک باشند ما شما ادویه را به شکل زرقی میتیم، زرق وریدی. چرا؟ چون در شاک ما شما میفهمیم که اوعیه های محیطی تقبض میکنند تا اینکه پریلود قلب تامین شود. در نتیجه قلب بتونه که تقاضای اعضای حیاتی عضویت را تامین بسازد. پس ما شما اگر در یک مریض شاک از طریق دهن یا از طریق زرق عضلی دوا تطبیق کنیم نفوذ دوا و جذب دوا به مراتب کمتر خواهد بود. چرا؟ چون واسکولاریتی یا اوعیه ناحیه کمتر می باشد. اما اگر آیوی تطبیق کنیم زرق دوای ما شما به مراتب سریعتر تاثیر خواهد کرد. آینایزیشن اکثر دواهای یا ویک اسید هستند و یا هم ویک بیز یعنی اسید ضعیف هستند یا هم قلوی ضعیف. نظر به pH و pKa این دواها میتونن که آینایز یا چارجدار باشن و یا هم شکل نن آینایز یا بدون چارج باشن. یعنی pH ناحیه تعیین کننده چارجدار بودن و یا بی چارجدار بودن دواها است. شکل نن آینایز یا بدون چارج لیپید سولوبل است از غشای حجروی عبور کرده میتواند. شکل آینایز واتر سولوبل است یا منحل در آب است و از غشای حجروی عبور کرده نمیتواند. پس با بدن مفید نیست و از بدن باید اطراح شود. چند مثال از دواهای اسید که شامل اسپرین، لوب آنتیازاید، دایورتیکس می باشه و همچنان دواهای قلوی که شامل لوکال انستزیکس و آمفتامینز می شود که در اسلاید های بعدی باز روی از این مثال ها کار خواهیم کرد. در این ما شما بهتر درک کرده می توانید موضوع آینایزیشن که دوای ویک اسید اگر چارج نداشت پس منحل در شحم است و از غشا عبور کرده می تواند و اگر چارج دار شد باز از بدن باید اطراح شود. همچنان دوای قلوی ضعیف اگر چارج دار بود از بدن اطراح می شود، اگر بدون چارج بود از غشای حجروی عبور کرده می تواند. شما تیرای رفت و برگشت را می بینید یا reversible phase است. یعنی دواها می توانند که شکل آینایز و نن آینایز به خود بگیرند. نظر به چی؟ نظر به pH. قبلا گفتیم اگر pH تغییر کند شکل آینایز و نن آینایز دوا هم تغییر می کند.
PKA چی است؟ PKA عبارت از pH است که 50% دوا به شکل آینایزد است و 50% دوا به شکل نان آینایزد. یعنی دانشمندا زمانی که دوا را میسازن یک pH برش تعیین میکنن که در او pH مشخصا 50% دوا چارج دار می باشد و 50% دوا بدون چارج و این pH از یک دوا به دوای دیگر فرق میکند. و اما pH را باید داشته باشین که pH هر دوا یا PKA هر دوا 7 نیست. چنانچه ما شما امو 7 خنثی تعیین کردیم، از 7 بالاتر قلوی میگوییم اما از 7 پایینتر اسیدی. اما در دواها اینجوری نیست. PKA هر دوا فرق میکند. در این شیما ما شما در این موضوع بیشتر صحبت خواهد کردیم. یک موضوع را که ما به شما میخوایم اشاره کنیم این است که کوشش کنید بیشتر موضوعات طبی تانه به خصوص فارماکولوژی را روی شکل و جدول یاد بگیرید تا به ذهن شما جایگزین شود. نظر به اینکه شما از خط کتاب یاد میگیرین و بعد از او را در ذهنتان تحلیل میکنین، خوبتر است که در یک شکل در یک جدول ببینین و مکمل جدول به خود جذب کنین که طریقه آسانتر هم است. در این جدول شما در محور X میبینید که pH آمده. در محور Y که طرف چپ است نان آینایزد فرم است که هر چقدر که ما شما بالا میریم نان آینایزد فرم ما بیشتر شده میره و در طرف راست محور Y ما رینال کلیرنس آف درگ است که هر چقدر طرف پایین میایم رینال کلیرنس یا اطراح کلیوی بیشتر می شود. ویک اسید در نظر میگیریم. یک دوای که اسید ضعیف است. PKA دوا 0 است. ببینید 50% دوا شکل نان آینایزد داره و 50% شکل آینایزد داره که از بدن اطراح می شود. هر چقدر که ما به طرف pH اسیدی می رویم به همان اندازه شکل نان آینایزد ما بیشتر می شود. ببینید در -2 100% دوا نان آینایزد است، یعنی 100% بدون چارج است، 100% انحلالیت در شحم دارد و 100% این دوا از غشای حجروی عبور می کند و 0% رینال کلیرنس داریم، یعنی هیچ دوا از کلیه اطراح نمی شود چون تمامش جذب می شود. به هر اندازه که به طرف pH قلوی نزدیک شده میریم نان آینایزیشن فرم کم شده میره. فکر کنین در pH -1 به اندازه 80% است، یعنی 80% دوا نان آینایزد است، 20% دوای ما آینایزد است که از کلیه اطراح می شود. به همین اندازه که بعد چقدر به طرف pH مثبت نزدیک شده میریم شکل نان آینایزد کمتر شده میره و رینال کلیرنس ما شما بیشتر شده میره. با این شکل در ویک بیس هم این قضیه است، یعنی ویک بیس در pH 0 50% نان آینایزد 50% هم آینایزد است. اگر در محیط اسیدی قرار بگیره شکل نان آینایزش کمتر است، یعنی 0 است و رینال کلیرنسش 100% است. هر چقدر که طرف محیط قلوی می رویم به همان اندازه نان آینایزد فرم ما بیشتر میشه و رینال کلیرنس ما کمتر می شود. به طور خلاصه گفته می توانیم که دواهای اسیدی محیط اسیدی را خوش دارند، یعنی وقتی که دوای اسیدی در محیط اسیدی قرار بگیرد تمامش جذب می شود. اما اگر دوای اسیدی در محیط قلوی قرار بگیرد دوا جذب نمی شود چون شکل آینایزد به خود می گیرد و از بدن اطراح می شود. مثالش مثلا اسپرین. اسپرین گفتیم یک دوای اسید ضعیف است. جذب و اطراح از را در نظر می گیریم. جذب اسپرین در محیط کدام محیط صورت خواهد گرفت؟ طبعا در محیط اسیدی، چون اسپرین خودش اسید است، محیط اسیدی را دوست داره. پس وقتی که ما شما باز اسپرین خواهد خواندیم که اسپرین در معده جذب می شود. چرا؟ چون اسپرین محیط اسیدی را دوست دارد و محیط معده برش اسیدی است، پس جذب میشه چون شکل نان آینایزش میگیره، انحلالیت در شحم می داشته باشد و داخل حجرات معده می شود. اما اگر اسپرین از معده عبور کرد و داخل امعا شد، چون محیط امعا قلوی است و اسپرین به شکل آینایزش تبدیل میکنه، یعنی چارجدار میسازش و انحلالیت در آب پیدا میکنه، بر بدن جذب نمیشه و از بدن اطراح میشود. آمفتامین که یک قلوی است به این شکل اگر در معده قرار بگیره جذب نمیشه. چرا؟ چون به شکل آینایزش تبدیل میشه. اما با وقتی که داخل امعا میشه چون قلوی است با محیط قلوی آمده به شکل نان آینایز تبدیل میشه، در نتیجه آمفتامین جذب میشه. درگ ادمنستریشن یا تطبیق دواها. از کدام طریقه ما میتونیم که دوا را تطبیق کنیم؟ اول انترال یا معایی. میتونیم که اورال یا
از طریق دهن تطبیق کنیم که این بعضا به اختصارات PO نشان میتن، یعنی پر اوس، از طریق دهن. سابلینگوال یا تحت لسانی و رکتال که بعضا دواها را از طریق رکتوم هم تطبیق میکنن. پارنترال یا خارج معایی که شامل انتراوینوس انجکشن و انتراماسکولار انجکشن می شود و طریقه های دیگر هم مثلا انهلیشن یا انشاق از طریق سیستم تنفسی و توپیکال یا هم موضعی، مثلا بعضی مرهم ها را که به شکل موضعی تطبیق میکنیم. Ionization increases renal clearance. این موضوع دیگه به ما شما واضح است. چرا؟ چون آینایزیشن یعنی دوا که چارجدار شد انهالر در آب پیدا میکنه و از بدن باید اطراح شود، پس واضح است که رینال کلیرنس بیشتر میکند. خب در مورد گلومرول گپ میزنیم. گلومرول چی است؟ یک قسمت از نفرون است که وظیفه فیلتر به عهده داره، فیلتر خونه. پس این کدام مولکول های دوا را فیلتر میکند؟ تنها دوایی که فری درگ باشه، یعنی دوای آزاد را فیلتر میکنه. پس فری درگ کدام دواست؟ فری درگ ما شما به دوایی میگوییم که متصل به پروتئین پلازما نباشد. شما از فیزیولوژی میفهمین که مولکول هایی که انحلالیت در شحم دارن اونا نمیتوانند که در خون ترانسپورت کنه شوند. به همین لحاظ به یک ترانسپورتر ضرورت دارند که ترانسپورترشان پروتئین های پلازما است، به خصوص البومین. پس وقتی که یک مولکول دوا به پروتئین پلازما وصل شده باشد، او مولکول دوا از گلومرول فیلتر نمی شود، باید از مولکول پروتئین جدا شود، بعد از او فیلتر می شود. دواهای آینایز و نان آینایز هر دویش فیلتر می شود، کدام تفاوت وجود نداره. اما یک تفاوت که وجود داره اوی است که دواهای نان آینایز می توانند که اکتیو سکریشن و پاسیو ری ابزورپشن شوند. خب آلمکس میکنیم و روی این دو اصطلاح گپ میزنیم که اکتیو سکریشن و پاسیو ری ابزورپشن چی است. شما از فیزیولوژی کلیه میفهمین که زمانی که گلومرول ها خون را فیلتر کردن، بعد از او امکان داره که بعضی از مواد به شکل اکتیو با استفاده از ATP از زاویه داخل تیوبول های کلیه شود و بعضی مولکول ها به شکل پاسیو از تیوبول های کلیه داخل اوی خون شود. خب این که چرا پاسیو است چرا اکتیو است ما شما میفهمین، چون غلظت مولکول ها داخل تیوبول های کلیه به مراتب بیشتر است نظر به غلظت مواد در داخل اویه. پس از غلظت زیاد به غلظت کم پاسیو دیفیوژن صورت میگیره و از غلظت کم به غلظت زیاد اکتیو با مصرف ATP. پس تنها دواهای نان آینایز میتونن اکتیو سکریشن و پاسیو ری ابزورپشن کنند. چرا؟ چون نان آینایز منحل در شحم است، از غشا عبور کرده میتوانند، اما آینایز منحل در آب است، از غشا عبور کرده نمیتوانند. برای اسیدی ساختن ادرار یک نفر ما شما میتونیم از مولکول های ژل استفاده کنیم و برای قلوی ساختن ادرار یک مریض میتونیم که از مولکول های ژل استفاده کنیم. خب حالا ما شما چرا یک ادرار یک نفر اسیدی و یا قلوی بسازیم میگیم در این اسلاید. اگر ادرار یک نفر اسیدی شود این چی تاثیر دارد؟ این اسیدی شدن ادرار باعث میشه که نان آینایزیشن یا آینایزیشن ویک اسید کمتر شود، چون محیط اسیدی است، دوای اسیدی محیط اسیدی را خوش دارد، پس آینایزیشنش کمتر می شود و رینال الیمینیشنش هم کمتر می شود. چرا؟ چون این دوا منحل در شحم است و از غشا عبور کرده می تواند، یعنی ری ابزورب میشه، دوباره جذب میشه. اما محیط اسیدی به ضد محیط دوای قلوی است، پس آینایزیشن از قلوی را بیشتر خواهد ساخت و در نتیجه قلوی را بیشتر به شکل منحل در آب تبدیل می کند و از کلیه اطراح می کند. ری ابزورپشنش صورت نمی گیرد. الکالیشن آف یورین یا قلوی سازی ادرار هم به عین شکل اما برعکس، یعنی دوای قلوی محیط قلوی را دوست دارد، دوای اسیدی محیط اسیدی را. مثال میتیم اسپرین. فرض مثال یک طفل یک بوتل اسپرین در خانه یافته و چند دانه ازی خورده، 4 ساعت بعد 5 ساعت بعد
مادر پدرش طفل پیدا کردن و بعد شفاخانه به بخش عاجل آوردن. شما چون وقت زمان از اخذ اسپرین تیر شده و نمیتونن که با لواژ معده تمام اسپرین از وضعیت از این خارج کنین و شما یک راه دارین که اسپرین از خون از این بکشین. او چی است که بایکاربونات تطبیق کنین به مریض. خب بایکاربونات چی است؟ بایکاربونات یک قلوی است. ادرار مریض قلوی میسازه. ادرار مریض قلوی شد. اسپرین دوای اسیدی است. وقتی که در محیط قلوی قرار گرفت به شکل آینایز تبدیل میشه، چارجدار تبدیل میشه، منحل در آب میشه و از بدن اطراح میشه، دوباره جذب نمیشه. به همین مکانیزم ما شما از اسپرین خونه پاکسازی میکنیم. در این شیما شما بهتر دیده میتونین که گلومرول است، فیلتر میکنه خونه. فری درگ باید باشه، یعنی ان باند تو پروتین. دوایی که با پروتین باند یا وصل شده باشه او دوا فیلتر نمیشه. دوای آینایز و نان آینایز اردویش فیلتر میشن، اما تنها دوای نان آینایز میتونه که اکتیو سکریشن و پاسیو ریابزورپشن شود. چرا؟ چون منخل در شحم است و از غشای حجروی عبور کرده میتواند. اما دوای آینایز که یک بار فیلتر شد دوباره جذب نمیشود، باید از بدن اطراح شود. کلینیکال کوریلیت یا ربط کلینیکی موضوع را ما شما بیان میکنیم. یک مریض است با هپاتیک انسفالوپاتی، LFT یا لیور فانکشن تستش بلند است، بلاد امونیایش بلند است، بطنش بزرگ شده. به این مریض دکتر لاکتولوز داده. لاکتولوز یکی از دواهایی است که در هپاتیک انسفالوپاتی به مریض داده می شود. حال شما بگویید که لاکتولوز چگونه در این بیمار مؤثر است. شما از پاتوژنز هپاتیک انسفالوپاتی میفهمین که اصلا باید کبد امونیا را تخریب کنه، چون کبد خودش مشکل داره، فکر کنین سیروز داره، نمیتونه که امونیا را تخریب کنه. در نتیجه غلظت امونیا در خون بلند باقی میمانه و امی امونیا به دماغ توکسیک است. در نتیجه امی انسفالوپاتی با وجود میآید. لاکتولوز چی فایده داره در این تداوی؟ گات باکتریا یا باکتریاهایی که در امعا وجود دارند اینا باعث میشن که لاکتولوز به لاکتیک اسید تبدیل شود. لاکتیک اسید تبدیل شد، اینا لومن امعا را اسیدی میسازند. لومن امعا به طور نرمال قلوی است، اما امی لاکتیک اسید باعث میشه که لومن امعا اسیدی شود. وقتی که لومن امعا اسیدی شد در نتیجه امعا امی امونیایی که در امعا وجود داره تبدیل میشه به امونیم. امونیا یک مولکول است که نان آینایز است، بدون چارچه است و منحل در شحم است. اما امونیم یک مولکول است که آینایز است و منحل در آب است. پس از غشا عبور کردن نمیتواند و از بدن اطراح می شود. در نتیجه ما شما غلظت امونیا را در خون کاهش دادیم. پس یادگیری طبابت خوبش همی است که مکانیزم دقیق بفهمیم که چرا و چگونه تطبیق شد، چگونه فعالیت میکند. یاد کردن این موضوع بسیار راحت و ساده است که بگوییم یکی از تداوی‌های هپاتیک انسفالوپاتی تطبیق لاکتولوز است. خب چرا تطبیق میکنیم؟ با این مکانیزم. Modes of drug transport across a membrane. طریقه هایی که یک دوا از یک غشا عبور میکند کدام ها است؟ 3 نوع عمده داریم که ما شما دیگه از بیولوژی مولکولی سمسترهای اول خوب دقیق یاد داریم. پاسیو دیفیوژن یا نفوذ منفعل، اینا دایرکشن یا سمتش داون د گرادینت است، یعنی از غلظت زیاد به غلظت کم است. انرژی ضرورت داره؟ نه خیر، چون پاسیو است. کریر ضرورت داره؟ نه خیر. سچورلیبل یا قابل اشباع است؟ نه خیر. فاسیلیتد دیفیوژن یا نفوذ مسهل شده یا تسهیل یافته، دایرکشن ایام به این شکل داون د گرادینت است، انرژی ضرورت نداره اما کریر داره. یعنی یک مولکولی است در غشای حجروی که انتقال میته مواد داخل حجره، پس به همین دلیل قابلیت اشباع را داره. اکتیو ترانسپورت با مصرف ATP ما شما against the gradient، یعنی به ضد غلظت مواد انتقال میتیم، یعنی از غلظت کم به غلظت زیاد ما شما مواد انتقال میتیم که مثالش پیشتر در تیبول های کلیه یاد کردیم. انرژی ضرورت دارن، کریر هم دارن و سچورلیبل هم هستند. میایم سر موضوع اولی که در بخش فارماکوکینتیکس مهم است، ابزورپشن یا جذب. ابزورپشن چی است؟
دخول مولکول های دوا به سیستم دورانی از ناحیه تطبیق را به نام جذب یاد میکنند. یعنی از هر جایی که ما شما دوا را تطبیق کردیم تا اینکه امی مولکول های دوا به داخل پلازما یا داخل خون سیستم دورانی جذب میشن، امیر به نام جذب یاد میکنن، یعنی پروسه جذب. حالا شما یک سوال صورت میگیرد که most rapid route of absorption کدام یکی از اینها سریعترین راه جذب است؟ انهلیشن یا انشاق، سبکوتانیوس یا تحت الجلدی، سبلینگوال یا تحت لسانی و آیوی یا انتراوینوس. خب شما شاید واضح است بگوین که انهلیشن. بله، انهلیشن درست است. چرا؟ چون انهلیشن مستقیما با اویه سر کار دارد در الویول و در جایی که تبادله گازات صورت میگیرد، چون تفاوت غلظت مولکول های دوا می باشد، پس تبادله صورت گرفته و جذب سریع صورت میگیرد. سبکوتانیوس شحم است، اویه کمتر دارد، جذب کمتر است. سبلینگوال اویه بیشتر دارد اما نه به اندازه انهلیشن. خب آیوی چرا فاست روت آف ابسورپشن نیست؟ چون آیوی اصلا ابسورپشن نداره. در آیوی ما مستقیما داخل پلازما، داخل خون ما و شما دوا را زرق میکنیم، پس او ابسورپشن نداره. یک اصطلاح عمده دیگری که در بخش ابسورپشن ما و شما رویش بحث میکنیم او بایوابیلیتی است که به حرف F نشان داده میشه، یعنی فرکشن، کسر. این نشان میده که مقدار دوا در سیستم دورانی تقسیم مقدار دوایی که تطبیق شده بود. یعنی فرض مثال ما شما 100 میلی گرم دوا تطبیق کردیم، 50 میلی گرم دوایش داخل سیستم دوران شد، 50 میلی گرم دوایش جذب نشد یا داخل سیستم نشد. که بایوابیلیتی امی دوا چند است؟ 50% یا 0.5 است. خلاصه گفته میتونیم که how much gets into blood، چقدر از دوا داخل خون می شود. که فاکتورهایی که بایوابیلیتی را تغییر میدن، امکان داره ناحیه جذب مشکل داشته باشم، امکان داره از طریق اورال تطبیق کرده باشیم و بیشتر دوا توسط کبد تخریب شده باشه که ما شما سر چند اسلاید بعد سرش صحبت خواهیم کرد. و هم کدام فاکتور دیگر وجود داشته که جذب دوا را مختل ساخته. پلازما لیول کورفز، باز هم یک جدول داریم. در محور X زمان، در محور Y پلازما دراگ کانسنتریشن یا غلظت دوا در پلازما. از این ناحیه ما شما دوا تطبیق کردیم. الا زمانی که اولین مولکول دوا داخل پلازما میشه، این به نام لگ فیز یاد میکنن. یعنی زمان لگ که از زمان تطبیق الی اولین مولکول دوا در داخل پلازمای خون اندازه گیری می شود. جذب صورت می گیرد، غلظت پلازمای دوا بلند رفته میره الا یک ناحیه که به نام مینیمم افکتیو کانسنتریشن یاد می شود. یعنی کمترین غلظتی که دوا در او غلظت مؤثر است. فرض مثال مینیمم افکتیو کانسنتریشن دوای اسپرین 30 میلی گرم است. پس وقتی که اسپرین غلظتش در پلازما به 30 میلی گرم برسد، اسپرین فعالیت خود را آغاز می کند. اما در 29 میلی گرم فعالیت ندارد. چرا؟ چون به مو افکتیو کانسنتریشن خود نرسیده است. پس امیره به نام آنست آف اکتیویتی یاد میکنن. یعنی از زمان تطبیق تا زمانی که به مینیمم افکتیو کانسنتریشن خود میرسد، ایره به نام آنست آف اکتیویتی یاد میکنن. فرض مثال با اسپرین در ظرف 1 ساعت به 30 میلی گرم میرسد غلظتش، پس آنست آف اکتیویتی اسپرین 1 ساعت است. جذب دوا ادامه پیدا میکند الی زمانی که دیگر جذب نمیشود. یعنی مولکول های دوا جذب نمیشوند، یعنی تمام مقدار دوا یا جذب شده یا اطراح شده و جذب دیگر صورت نمیگیرد. که میره به نام سی مکس یا کانسنتریشن مکس یاد میکنند. یعنی ناحیه‌ای است که اعظمی ترین غلظت دوا در داخل پلازما وجود دارد که از این بیشتر غلظت بالا نمی رود. که میره زمانی که از تطبیق تا زمانی که دوا به سی مکس میرسد به نام تایم تو پیک یاد میکنن یا تی مکس یاد میکنن. بعد از اینکه طبعا دوا که به غلظت اعظمی خود رسید، تاثیرات خود انجام داد، آهسته آهسته دیگه دوا الیمینیت میشه، یعنی اطراح میشه. آهسته آهسته دوا الیمینیت میشه الا زمانی که دوباره میرسد به چی؟ مینیمم افکتیو کانسنتریشن. یعنی فرض مثال تا سی مکس از این دوا بود 150.
در 30 میلی گرم دوا تاثیر خود شروع کرد، 150 تاثیر خود داشت، پس کم شده که میرفتم تاثیر خود داشت الا 30 میلی گرم. بین 2 میلی گرم دوا تاثیر داشت که میره به نام دیوریشن آف اکشن دوا یاد میکنن. از 30 میلی گرم که کمتر شد 29 شد، دوباره دیگه دوا تاثیر نداره. فرض مثال در یک ساعت دوا رسید به مینیمم افکتیو کانسنتریشن خود، 4 ساعت بعد هم دوا رسید پس به مینیمم افکتیو کانسنتریشن خود، پس دیوریشن آف اکشن دوا 5 ساعت بود. که این جدول ها را با شما بیشتر در بخش های خارجی که کتاب های خارجی را مطالعه کنین، مثلا کتاب لیپینکادا یا کتاب های یوسمیلی را به این جدول ها برمیخورین. اما دانستنش به تمام محصلین خوب است، چون آیدیا میده به محصل که جذب چی است، تایم تو پیک چی است، مینیمم افکتیو کانسنتریشن چی است، دیوریشن آف اکشن چی است. تمامش شما میشه که از این جدول بسیار خوب درک کنیم. خب بالا سر این موضوعات لک-فیز بیشتر گپ زدیم که لک-فیز گفتیم که تایم زیرو تو فرست دراگ مولکول این بلاد، یعنی از زمان تطبیق تا اولین مولکول دوا در خون به نام لک-فیز یاد میشه که بستگی به فرمولیشن دوا داره، بستگی به پی اچ داره، بستگی به پی کی ای داره. آنست آف اکتیویتی را گفتیم که بین تایم زیرو و مینیمم افکتیو کانسنتریشن. دیوریشن آف اکشن را گفتیم که start و end مینیمم افکتیو کانسنتریشن. حالا باز چند سوال آوردیم به شما که امفتامینز اگر جمع انتی اسید تطبیق شوند جذب امفتامین زیاد خواهد شد و یا کم. امفتامین یک دوای قلوی است. انتی اسید هم قلوی است که باعث کاهش اسیدیتی معده میشه، پس اسیدیتی معده را قلوی میسازه. امفتامین قلوی محیط قلوی را دوست داره، پس جذبش بیشتر خواهد شد. آسپرین جمع انتی اسید اگر تطبیق شود چی خواهد شد؟ آسپرین دوای اسیدی، انتی اسید دوای قلوی، محیط قلوی دوای اسیدی را دوست نداره، پس آسپرین جذب نخواهد شد. موضوع بسیار مهم است که شما بفهمید دوای اسیدی محیط اسیدی را دوست دارد و دوای قلوی محیط قلوی را دوست دارد. و سوال سومی که آیا انتی اسید باعث افزایش یا کاهش اطراح دوا می شود و یا خیر؟ ما شما میگیم نه خیر، چون انتی اسید فقط آینایزیشن دوا را شاید تغییر داده بتانه، اما در الیمینیشن کلیوی یک دوا تاثیر ندارد. به خاطر تغییر دادن الیمینیشن دوا شما از سدیم کلراید یا امونیم کلراید به شکل آی وی استفاده میکنیم که پیشتر سرش بحث کردیم که ادرار مریض اسیدیفای یا الکالایز میسازیم. یک نوت بسیار مهم کردیم با شما، من حیث یک دکتر باید شما ایره متوجه باشین. هر چقدر که سن مریض بالا می رود به همان اندازه وظیفه کلیه مریض کاهش پیدا می کند که در نتیجه همی الیمینیشن دوا یا کاهش اطراح دوا در مریض رخ می دهد. وقتی که دوا کمتر اطراح شد پس دیوریشن آف اکشن دوا بیشتر می شود. واضحه که پس که دوا اگر اطراح نشد در پلازما می مانه و تاثیر خود انجام داده می تواند و این امکان داره که باعث توکسیسیتی شود. یعنی اگر یک مریض بلند باشد شما یک دوز نرمال که به یک جوان میتین با او مریض بتین، امکان داره نزد او مریض توکسیسیتی دوا به وجود بیاید. چرا؟ چون او دوا به شکل نرمال از کلیه مریض اطراح نمی شود. به همین دلیل در مریضایی که سنشان بلند است باید دوزتان کاهش بتین. فرست پاس افکت یا تاثیر عبور اولی. فرست پاس افکت یعنی کدام عنصر یا کدام عضو است که بالای دوا اولین ضربه را وارد میکند که طبعا اگر از طریق اورال تطبیق شده باشد کبد است. oral drug should survive liver. اورال درگ یا دوایی که از طریق فمی تطبیق می شود باید از کبد خود نجات بده. به خاطر چی؟ چون کبد ضربه اول وارد می سازد. طور مثال هدف ما این است که 100 میلی گرم دوا در خون مریض باید وجود داشته باشد، یعنی مینیمم افکتیو کانسنتریشن ما شما 100 میلی گرم است، اما بای اویلیتی دوا 0.5 است، یعنی تنها 50% دوا داخل خون می شود و 50% دوا داخل خون نمی شود. اگر برش 100 میلی گرم دوا بتیم 50 میلی گرمش داخل خون میشه، 50ش نمیشه، پس مینیمم افکتیو کانسنتریشن ما به دست نمیاد. باید چی کنیم؟ دوز دبل کنیم.
یعنی 200 میلی گرم دوا به مریض بدیم تا که صدش اطراح شود، صدش جذب شود. مثال فرست پاس افکت که بسیار مثال عمده‌اش است لیدوکائین است. لیدوکائین یک آنستزیک است که به شکل آیوی تطبیق می شود. چرا آیوی تطبیق میکنیم؟ چون اگر از طریق اورال تطبیق شود، بعد از اینکه به امعای رقه می رود و از طریق اوی میزانتریک جذب شده و پورتال وین میره، از پورتال وین به کبد، در کبد تمام لیدوکائین تخریب میشه و 0% لیدوکائین پس به انفریر وینا کاوا میره، یعنی بایوابیلیتیش 0 است. و مثال دیگه که دادیم، چرا نایتروگلیسرین در مریضان انجینا به شکل سابلینگوال تطبیق میکنیم؟ و انجینا یک خنق صدری است، یعنی درد صدری می باشه که ناشی از اوی کرونری نزد مریض به وجود میاد. چرا ما شما نایتروگلیسرین به شکل سابلینگوال تطبیق میکنیم؟ دو دلیل بهش داریم. دلیل اولیه که فاست ابزورپشن داره، یعنی جذبش سریع است از طریق سابلینگوال، چون اویه بیشتر است. دلیل دومی است که از فرست پاس افکت ما جلوگیری میکنیم، چون میفهمین که اویه که در دهن وجود داره ای به کبد نمیره دیگه، این مستقیما به سوپریر وینا کاوا تخلیه میشه. تنها اویه که از میزانتریک میان به کبد میرسن. پس فرست پاس افکت اوایید کردیم، دوا تخریب نمیشه و تمام دوا داخل خون میشه. فرست پاس افکت در این مثال شما واضح دیده میدونین در این اسلاید. بایوابیلیتی را فکر کنین از ناحیه تطبیق میشه تا زمانی که داخل سیستمیک سرکولیشن میشه. اگر از طریق اورال تطبیق کنیم، اول داخل دهن میشه، باز معده، باز بالاخره جی آی ترک، از جی آی ترک جذب میشه توسط پورتر سرکولیشن، بعد از او به کبد میه و کبد را به سیستمیک سرکولیشن انتقال میده. اگر ما شما خطاکار یک مولکول دوا در نظر بگیریم، فکر کنین 3 مولکول دوا داخل کبد شد و یک مولکول دوا فقط از کبد عبور کرد، یعنی کبد 2 مولکول دیگه شه تخریب ساخت. کمی را به نام فرست پاس افکت یاد میکنن.